ماییم 7 فرشته. ماییم 7 فرشته، ایستاده به نظاره بر خیزاب‌های بلند دو دریا. هان ای دل پیر، در دور دستان زمان و مکان می درخشد. ببین و هان، برخیز ای دل پیر. ماییم 7 فرشته. ای زمین، ای دخمه جانها، از چه گردانی چنین بر من که سایه‌ات بودم؟ بر من که هر آنجا تو نشستی من نشستم. در سبیش ابرادم جمعین استگرم اینگر مینون بادر بادگر بادرنمگر بادادرگر بادنمگر بادگلگر نخودیم جا خود نخودیم پیش رفت سفید جا خود تا به دوتا رفت سفید پیش من تا جا خود چارش کی سفید جا خود سبت به دوتا رفت یه شکی سبت جا خود الماسی پیش اومد سیش الماسی پیش رفت ستاش قبعی سوری سر ستا چفت تا سفید چفت ماسی سر دوتا خوشا چنین راستی که دورترین را در نزدیکترین ریخته، آتش را در جان و لذت را در رنج و بدترین را در نیکترین. مگر تو نور آتش من نیستی ای آسمان که بر فراز منی؟ نور آتش من نیستی ای آسمان که بر فراز منی؟ ای آسمان که بر فراز منی، ای شعله ور، ای تو شادمانی من پیش از دمیدن خورشید. من کاشی تنام کشما داغ شترم چاروی اندرون باستارم اندراتی دیدار نیار ننکاش یا داری دان مینان گیتیان ابتم شاد پندان مدروشان مبرساد شاد باد آفرین باد من در کسارا در توستی شاد باد ایدون باد خان شاوند آلب را من شاورم و جاوند را در طور بریترم
دراش در ماراش در بامی راستیشان پادشاه را دندراتشتی را به بیدینا را تندرست میکنم زندگانی تنزی برا و بیتنسی شادی را مشید رو فردندان دار سال زندگانی با دیر بدار شاد بدار تندرست بدار ایدون بدار برساردن دار سالای بسیار روزای بیشمار زداداران آفرین باد سال خودش سواد روزه برام باد مایی بخنده باد چندین سال چندین ماه بسیار سال ارزاندار دشنان وردش نشوی داره ور ماکار که پا تندرستی باد رازی باد نیکی باد خوبی باد ترباد شاهسپندان کام باد اشناشون ستایشم به ایمان دین زراتشتی ها چستی ها مزاداتی ها شنیده این بیرات خداور مردم پرستاده این از کشیداتا آنک بنگرید آنک بنگرید چه ناشکیبا بر فراز دریا می آید. آنک بنگرید آنک اشتیاق دریا که با هزار موج خود را بر می کشد. آنک بنگرید او می خواهد گذرگاه نور شود و خود همه نور. آنک بنگرید به راستی چون خورشید عاشق زندگی در دریاهای ژرف. آنک بنگرید کشمگر اجرگیتی دشنان مردم پیگیری داد و شهریار بانرانی داره دامان زر نبزیر دیوان ماجو اسباقا خوش کبرد بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. بخوان ای روان من، بخوان ای روان من، بخوان که تو را آواز خواندن فرمودم. بخوان که تا همه دریاها خاموش شوند و بمانند تا بشنوند اشتیاقت را، زیرا که من عاشق توام ای جاودانگی. آن که در شناخت سرچشمه‌های کهن استاد شده است، سرانجام آن که در شناخت سرچشمه‌های کهن استاد شده است، سرانجام به جستجوی چشمه‌های آینده و سرچشمه‌های تازه برمیخیزد، زیرا که من عاشق آنم، آن جاودان. الماسی پیش اومد، سرش الماسی پیش رفت، ستاش قوه‌ای سوری سر ستا، چفت تا سیفی، چفت ماسی سر دوتا، چفت تا سیفی، دوی سوری پیش رفت، یش دارچینی پیش اومد، دیدی از اول، یشکی سیفید نفتاد، یادتاش چرهی، دوش بیدی به دوتا رفت، چرهی پیش اومد، چفلاکی پیش اومد، تنفیلی از اول، سرش به دوتا چیزها همه در چشمه جاودانگی در فراسوی نیک و بد تعمید یافتند. اما نیک و بد چیست؟ جز سایه هایی در میانه. بازم ماشی جا خود دوش ماشی پیش رفت، دوش الماسی پیش اومد، چارشت تا سیفی چفیدی پیش رفت، دوش سیفی جا خود دوش قوهی پیش رفت، یش بیدی جا خود دوش سیفی جا خود، یش بیدی جا خود چارش الماسی پیش رفت، سوری سر دوتا، یش بیدی جا خود یش بیدی. چشمان چه کس در این غروب مستانه باز نشده است، پاهای چه کس سستی نگرفته است
و ایستادن در قله پیروزی را از یاد نبرده است. چشمان چکست چشمان چکست ماییم 7 فرشته ایستاده به نظاره بر خیزاب‌های بلند 2 دریا. ماییم 7 فرشته ایستاده به نظاره بر خیزاب‌های بلند 2 دریا. بوی عطری از جاودانگی، عطر زرین شراب تیرگون، شادکامی کهن، عطر طربناک گل سرخ. جهان ژرف‌تر از آن است که روز گمان کرده است. اگر چشمان پاک آسمان از شکاف سقف‌های ویران به درونشان بنگرد، شادمانه همچون سبزه و شقایق سرخ بر سقف‌های ویران می نشیند.